سلام دوستان، شاهین خالدی هستم و ممنون از اینکه تریلیست رو دنبال میکنید. امیدوارم که مطالب این کانال براتون مفید بوده باشه و به درتون بخوره و ممنون میشم اگر لایک و سابسکرایب یادتون نره و دوستانتون هم معرفی کنید. خب این ویدیو تو ادامه پلیلیست ساخت این وریوره هستش که با هم دیگه کار کردیم که اسکالپت بدنش رو انجام دادیم و میخواستم برم سراغ جزئیات اسکالپت بدنش، اما به خاطر کامنت هایی که اومد و سوالایی که پرسیده شد یکم خواستم مسیرمون یه ذره تغییر بدیم، یه سری کارهای دیگه بکنیم، بعدا برگردیم به ادامه کار. و توی این ویدیو و فعلا میخوام تمرکزمو بذارم بیشتر رو حوزه اسکالپتینگ، چون خیلی دلشون میخواستش که یکم اسکالپتینگ رو بیشتر کار بکنیم. از زمانی که شروع کردیم به اسکالپت کردن بدن این کاراکتره خیلی کامنت اومده یا حتی تو اینستاگرام پیام داده شده که اسکالپتینگ رو بیشتر کار کنیم. خیلی ها هم دوست داشتن که اصلا اسکالپت رو از بیس مثل مجسمه سازها کار کنن تا جایی که میشه، تا جایی که ورکش هستش پالی مدلینگ رو درگیرش نکنیم، به خاطر اینکه قدرت اسکالپتینگشون قوی بشه. و به خاطر همین میخوام توی این چند تا ویدیو آینده تمرکز بیشتر روی این بذارم و بهترین سوژه برای اینکه بخوایم این موضوع رو هم تمرین بکنیم، هم پروژه پیش بره، هم جذابیت داشته باشه براتون، اینه که مثلا الان در حال حاضر برنامه دارم که این حالا قطعی که روی دوش خودش قرار داده اینو بسازم. خب و بعد از اون حالا میریم سراغ قسمت‌های دیگه، دوباره برمیگردیم بدنش رو تکمیل میکنیم، دوباره میایم، یعنی دیگه بنابراین داریم که با یه روشی که هم مطالب مفید باشه، هم جذاب باشه و هم کارا پیش بره، این پروژه رو از این به بعد اینجوری بریم جلو. خب حالا بیام سراغ همین بحث اسکالپتینگ این کار و در مورد این یه توضیح کوچولو بدم، کار استارت بزنیم. ببینید ما اگر بخوایم این قطعه رو بسازیم، این خیلی براتون پیش میاد که صرفاً فقط یه تصویر بهتون میدن یا یه تصویر دارید و بعد اونو بسازید. یعنی نه مدل شیتی وجود داره، نه مثلا ویوهای مختلف روبرو کنار فلان. با همینی که میبینید باید کارو بسازید. من تا اینجای آموزشمون رو سعی کردم برای مبنا بیارم که هر جوری شده یه رفرنسی پیدا بکنیم، بر اساس رفرنس کار بکنیم که اون هم بخشی از حرفه‌گری کار حساب میشه. اما حالا باید قدرتمون رو تقویت بکنیم تو اون حوزه‌ای که رفرنس فقط یه عکس مثل این، همین دیگه، باقی چیز دیگری در کار نیستش. خب حالا اگر بعد ما همچین چیزایی رو بسازیم، یه اصول کلی بهتون میگم، اونم اینه که قطعتون رو بررسی کنید ببینید از چه جزئیاتی تشکیل شده. ببینید الان یه کفه داره که این شیپه که میره میشینه روی شونه کاراکتر. خب پس این کفه قسمت یکی از قسمت‌های مهمشه. قسمت دوم خود این جمجمه هست و الباقیش هم دیگه این تزییناتیه که گذاشته که در آخر باید روش کار بکنیم. خب حالا بیایم یه بررسی بکنیم. اگه دقت بکنید این جمجمه جاهای دیگه هم تکرار شده، اینجا روی کمربندش، این گوشه ها، اینجاها. حالا جزئیاتشون یکم با هم فرق داره، یعنی اگه یه ذره دقیق نگاه بکنید ببینید اینجا مثلا این سرگرده، این هم همینطوریه. اینی که دارید میبینید فکر نکنید یه شاخه برای اینا، نه، این دقیقاً متقارن با این قطعه است برای کفی کاره. خب از طرفی یه ذره دقیق تر بشیم، دوباره این گوشه رو میبینید، این دقیقاً میتونه اینا باشه ولی یه ذره جمع جور شده تر، یعنی شیپ این اینطوریه، شیپ این اینطوریه، اینه مثلا گوشه خرگوشه مثلا. بعد یکم با دقت‌تر نگاه بکنید ببینید فرم دندون، فک و چشم‌ها و ابروها عین همدیگن تو تمامشون، آنچنان تفاوتی نه. فقط اینجا مثلا برای اینکه این بزرگتره خواستن یه مقدار فضا رو پر کنن و اگزاجوریشن نشون بدن، یکی دو تا از این دندونای نیش خیلی بلندن بهش اضافه کردن که میتونید از تو اینا بردارید. بعد این دندونای پایین داره، اینجا دندون پایینی در کار نیست چون اگه باشه دیگه روی این صفحه قرار نمیگیره. پس اگه دقت بکنیم بیس این سر با اینها کاملا یکیه. ما اگه یک دونش رو بسازیم حالا میتونیم با تغییرات جزئی بقیه کار رو در بیاریم و بعدش حالا بریم پلیت های زیرش رو درست بکنیم و چیدمان بکنیم رو بدن کاراکترمون. پس اینجوری که حالا تو یکی دو دقیقه براتون توضیح دادم میشه رویه آنالیز کردن یک کار. خب حالا کاری که ما الان باید انجام بدیم
اینه که این قطعه رو شروع کنیم کار کردن که تو این ویدیو میخوام روی این کار بکنم. اینه که شروع کردیم کار کردن، مطمئن باشید که نزدیک 50% این قطعات حالا که به خودش آویزون کرده رو در آوردیم. پس بریم و کارمون رو شروع کنیم. خب ببینید، برای اینکه اینو بخوایم بسازیم، اگر که به این باور رسیدیم که همه اینا با هم دیگه هماهنگن، پس این صورت میتونه رفرنس خوبی برای ما باشه از نمای روبرو. نمای کنارش هم اینجا داریم، اما اگر دیگه خیلی همچنان وابسته به رفرنس هستید، میتونید توی اینترنت تصاویر مثل این رو پیدا بکنید. این یه جمجمه از نماهای روبرو و کناره. اگر این دوتا رو با هم دیگه بررسی بکنیم، ببینید از نظر شکل و شمایل توی یه فضا. خب حالا این مثلا ما عملا اینجا ابر و اینا نداریم تو جمجمه، یا خیلی کمه، اینجا خیلی زیادش کرده و این حالت عصبانی رو بهش داده. خب من خودم صرفا قرار نیستش که برم سراغ رفرنس، چون مبنا رو گذاشتیم که چشمی ببینیم کارو بسازیم. اینو برای کسایی میگم که یه ذره مشکل دارن هنوز و براشون سخته، میتونن از این نما استفاده کنن، بعداً با اسکاپ تغییر فرم بدن تا شکل این نزدیک بشن. ولی یه نکته که یادتون باشه، ببینید اینها همشون، اگر یه ذره من اینجا زوم بکنم، ببینید همشون یه قوسی دارن. دوباره اینم با یه قوسیه، اینم همون قوس رو داره، اینم همون قوس رو داره. یعنی ما تقریبا باید از اینجاها، از این خط نارنجی کارمون رو بسازیم. پشتشو نمیخوایم ما، حواستون باشه. پس کار فلت نیست، یه ذره باید عمق بهش بدید، گردش بکنید، تبدیل به آرک بشه. این تنها نکته مهم این کاره که باید حواسمون بهش باشه. خب حالا با همه توضیحاتی که براتون دادم، اینم میذارمش کنار. اگر نیازی بود که توضیح براتون بدم ازش استفاده میکنیم. با همه توضیحی که دادم براتون بریم و دیگه کارمون رو شروع کنیم. خب این رفرنس هامو ببرم عقب و اینجا هم فیکسشون کنم. خب ببینید، برای اینکه اینو خیلی سریع بسازیم، اگر بحث اسکالپ کردن باشه، میتونیم بریم از توی حالا مشایی که داریم، مثلا از یه دونه UV اسفیر استفاده بکنیم. این خیلی میتونه انتخاب خوبی باشه. خب پس بیام UV اسفیر رو بندازم اینجا. خوبه. خب حواسمون باشه این UV اسفیر داره به یه مرکز اینطوری میرسه. خب و اینها باید قسمت‌های بالا و پایین کار باشن، نباید بیان توی صورت کار، به خاطر اینکه یه مقدار این نوک‌تیز بودنش اینجا میتونه ما رو به دردسر بندازه. مضافاً بر اینکه چون ما یه کار نیمه میخوایم، از کاری که من میکنم یکم اینو اسکیل میکنم. اول شکل و شمایلش رو بسازیم. چیزی که اینجا داره به من میگه یه ذره از اینجا کمترش کن، یه ذرم ارتفاعشو بیشتر کن، از این طرف هم مثلا عمقش انقدر باشه. حالا بریم سراغ فیساش و اینا رو همه رو دیلیت کنیم. فقط اینجا رو چک کنم و اشتباه انتخاب نکرده باشیم. این دوتا رو سلکت کنم، اینو بگیریم، اینم بگیریم. تمام. پس الان یه شیپ اصلی ازش داریم. خب حالا که اینو داریم، قراره که سریع بریم سراغ اسکالپینگ دیگه. یعنی با اسکالپ شروع کنیم اینو کار کردن. میام اینجا سراغ گراب، آلت جی هم بزنیم. میتونید اولش هم که تعداد مش کم هست، بیایم اینجا تو حالت وایر فریم که شبکه رو ببینیم. ببینید اولین کاری که میکنم، شروع میکنم به فرم دادن. سیمتریم هم روشن کردم، نمیارم جلو، این به داخل، یه ذره اینام داخل تر. خب همینجورش اگه دقت بکنید فرم کلی در اومده، همین راحتی. خب حالا کار دیگه که باید انجام بدیم، ببینید شما میتونید از مالتی رزولوشن یا ساب دیویژن سورفیس جفتش استفاده بکنید، فرقی نمیکنه. مالتی رزولوشن اجازه میده که شما به لول‌های پایینتر دسترسی پیدا بکنید تو اسکالپ. ساب دیویژن سورفیس صرفا فقط به صورت ویژوال اسموت میکنه. من حالا
چون کلا میخوام اینو اسکاپتش بکنم نیاز به یه خمیر نرم دارم. پس چندین لول اسموتش کردم و اپلای کردم که این الان برای من این خمیر بازی بشه. نگاه کنید، یعنی هر کاری که بخوام به راحتی میتونم باهاش انجام بدم. حالا از اینجا به بعد دیگه بهتون پیشنهاد نمیکنم که از روی اون کار بکنید، به خاطر اینکه اون تصویر توی زاویه است، قوس داره، انحنا داره و شما رو میتونه دچار مشکل بکنه. پس بیاریدش کنار و از کنار روش کار بکنید. من اینو میذارم روبرو، اینم ورتیکال که از این نما بتونم پرسپکتیوش هم ببینم. اگه یه وقتی کار دارم از دو طرف میشه کار شروع کرد. خب ببینید، قبل از اینکه هر کاری رو شروع بکنید من بهتون توصیه میکنم که از کریستول استفاده بکنید و خط و خطوط کار رو بندازید. این مهمتر از هر چیز دیگریه. نگاه بکنید، شما به کمک کریس میتونید بیاید و محدوده ها رو معلوم بکنید. یه ذره قدرتش رو بیشتر کنم. حالا ببینید چیزی که این داره به ما نشون میده، اول کاری که بکنید تقسیم بندیه. ببینید اینجا معمولا محدوده پیشونیه. پس میام اینجا، ببینید اینجا رو یه خط ظریف میندازم که نشون بده اینجا محدوده پیشونیمه. یه ذره باید چیزو ابزارم رو قوی تر کنم. این آششه. خب و از این طرف هم نگاه بکنیم، اینجا هم میشه محدوده بینی. پس اینو برای خودتون باید مشخص بکنید. خط تقارنتون هم که معلومه. حالا اینجا اگر یه خط بندازم و به سمت کنارا برم، یه ذره میتونم اینم قوی ترش کنم که سریعتر بهم جواب بده. اینم بیارم پایین تر. شما اینجا رو برای محدوده بینیش در نظر بگیرید. حالا از این طرف بیایم، اینجا رو برای محدوده فکش و دندوناش در نظر میگیرم. اینم از این بره برای زیر چشم. اینجا میشه ابروها. پس عملاً تونستید چند تا محدوده برای خالی شدن رو در بیارید. یه دونش ایناست برای چشما. ببینید اینجا جاییه که چشما رو باید خالی بکنید. این از این. دوم برای اینکه چون این پوست و گوشت نداره اینا باید بره داخل. پس این قسمت هم در میاد و دوباره از این طرف اینا رو هم باید بگیریم. ببینید به همین راحتی با چند تا تغییر تونستید یه سری محدوده ها رو معلوم کنید. حالا موضوع دیگه ای هم که داریم، این زیرم قراره که با دندونا تموم بشه دیگه. پس اینا رو هم نمیخوایم. من اینا رو همه رو برمیدارم. یعنی با همین فرمون با همین روش ساده خیلی راحت میتونید محدوداتون رو در بیارید. حالا اینا رو فعلا یادتون باشه این در حال حاضر صرفا فقط پوز و محدوده است. یعنی باش کار داریم. یه چیز دیگه هم که هست، داخل بینی اینم باید از بین بره. ما اینجا معمولا یه پره داریم که کنارش خالیه. پس من اینا رو خالی میکنم و این قسمت برآمده است روی این کاراکترم. این گوشه رو ببینید. اگر اینجا رو بزنم، اینو ببینید، اینجا رو اینو میزنم. الان تمرکزم سمت راسته ها، چون پرسپکتیو رو باید ببینم. اینو میارم بیرون. حالا داخلش رو خالی میکنم. یادتون باشه که اسمو تو این حجم از چیز از سگمنت خیلی ضعیف عمل میکنه. پس استرنگتش رو میتونید بیشتر بکنید. خب حالا که اینا رو درست کردیم، دوباره بیام این گوشه، اینم بیارم تا اینجاها. خوبه. جی رو میزنم. یک کم اینو جمع و جورترش کنیم. فرمو نباید از دست بدیم دیگه.
دوباره برمیگردم اینجا با براش درو یک کم فرم ابروهاشو درست کنم. ابروهاش اینطوریه و اینا. یادتون باشه کسی که خیلی اخموه یا اخم میکنه معمولا این وسط اینا به هم متصل میشن، یعنی خیلی به هم نزدیک میشن. پس میدین همینجوری میان و اون حالت خشم مثلا به همین دلیلی که ایجاد میشه. نگاه کنید عملا ما اینجا یه ستاره بنز داریم اصطلاحاً. این خطیه که اینجا میفته حالا باید بیایم و درستش کنیم دیگه، یعنی باش کلی کار داره. پس یه محدوده ای از ابرو رو هم تونستیم فعلا موقتاً توی این کار در بیاریم. حالا برمیگردم سراغ این براشم، تا جایی که میشه اینا رو هول میدم بره داخل و این طرفم یکم باید قوی کنیمش. این میاد بالا روی گونه ها، ببینید میشه حالت برآمدش. اینجاها میره داخل، همون حالتی که معمولا برای بالای لب ها وجود داره. اینجا رو همه رو اسموت میکنم. یک کم اینجاها رو میگیرم. ما معمولا تو رفتگی داریم توی جمجمه روی این قسمت ها. اینا رو هم بزنیم، البته یک کم با احتیاط دیگه، یعنی جوری نباشه که کار بریزه به هم. اینجاها رو هم یکم میگیرم فرمم صافتر بشه. برای کسایی که یه مقدار نگران این لبه ها هستن خیلی بهشون اهمیت نده، چون اونا در نهایت میره توی اون پلیت زیر کاری که داریم. خیلی اونا رو سخت نگیرید، تمرکز بذاریم رو این قسمت ها، اونا همه از بین خواهند رفت. خب حالا وقتش رسیده که یک کم فرما رو درست کنیم، اصلاح کنیم دیگه. پس بریم و این کار رو انجام بدیم. اینجا بیام اینو میارم بیرون. اینم از این. یک کم این باید بره بالاتر. اینو میارم پایین، جمع و جورتر میکنم. این قسمت بالا، اینجا پایین. اینا رو هول میدم بره عقب. خب الان میتونیم بگیم اینجا هم یه ذره هول بدم بره تو. اینا مهمه. خب اینجاها رو هم دارم سعی میکنم سمت داخل ببرم برای اینکه اون محدوده رو بتونیم یکم بسازیمش دیگه. خب الان بیس کار در اومد به همین راحتی. فقط تنها کاری که باید انجام بدیم دیگه باید براشامون رو بذاریم و جزئیات توی کار بندازیم. این میشه مرحله بعدی که دیگه باید ادامهش بدیم و بسازیمش. خب اولین جایی که ترجیح میدم یه ذره شمایل و رخش رو قوی تر بکنم و بیشتر نشون بدم این محدوده دهان و دندوناست. پس باز دوباره میرم سراغ کریستول و با کریستول تلاش میکنم که جزئیات رو باز تا جایی که راه میده در بیاریم. چیزی که الان میبینم ما اینجا یه رفتگی داریم، یه ذره پرشرم بیشتر کنم برای اینکه این قسمت دندونا رو، قسمت بالای دندونا اینجا رو باید در بیاریم. پس یعنی اینجا یه قسمت قوی داریم دوباره.
اینجا دیگه مجبورم سیمتری رو خاموش کنم، چون یکم میبینید که این فک خیلی سیمتری کامل نیستش و سیمتریش توش نیست. خب یه تیکه اینجا دارم که این تقریبا تا زیر بینی میره، یکم من باید بزرگترش بکنم براشمو. تقریبا اینو در نظر بگیرید، یه ذره دیگه خوبه. حالا بیام ببینید اینجا رو بدیم تو، یک کم پرشرش رو کم کنم، اینجا رو بدم داخل. خب حالا بریم کم کم دندونا رو با یه حالتی در بیاریم. اول که توصیهم اینه تا جایی که میشه فقط فرم در بیاریم. ببینید الان این مثلا فرم یکی از دندوناست. خب بعد بریم دوباره کناریش اینجا دوباره یه دونه دیگه بزنم. البته این چون یه ذره تیزه شاید بهتر باشه که با در واقع درو اینو درش بیاریم، یک کم اینو بزرگش بکنم. این درو خیلی بهتر عمل میکنه برای دندون. پرشرش رو بیشتر میکنم. خب این از این، بیام کناریش اینجا هم یه دونه بذارم. اینجا این دندونه یکم پهن‌تره، اینجا هم یه دونه دارم، یه دونه اینجا، یه دونه هم این گوشه. خب این الان فقط به ما یه برآمدگی داده دیگه. با کریس حالا بریم بینشونو یه ذره دستکاری کنم. اینجا رو بندازیم. بعد این تقریبا اینجا رو بعدم بیام درستش بکنم، دوباره اینم بندازم. تقریبا اینجا یه حرکتایی داریم، اینجا همینطور. اینم بدم بره داخل. خب اگه فرمو اینجوری بگیریم، حالا بیام یه ذره به سر رخشون برسم، اینا رو بگیرم یه ذره اینجا رو سموت کنم. خب اول میام سراغ فلتن که با فلتن تا جایی که میشه قسمت بالایی این دندونا رو یکم صافش بکنیم. این حالت نوک‌تیز باید در بیاد دیگه. اینجوری عملا میتونید از براشا تو حالتهای خوبش استفاده بکنید، تو حالتهای بهینش. احتمالاً یه سریاتون این سوال به ذهنتون میادش که آقا اگه دندونا رو جدا میساختیم روش میذاشتیم چطوری بود؟ ببینید اون روش هم شدنیه، ولی برنامه‌مون چی بود؟ گفتیم آقا ما دنبال این هستیم که تا جایی که میشه کار اضافه نکنیم و با اسکالت سعی کنیم کل کار رو درش بیاریم. این پس تارگت اصلیمون از اول بوده. حالا من برای چی این تصمیم رو گرفتم؟ به خاطر اینکه ببینید این کلا یه استه، یه دکوریه که باید اینجا باشه. آیا واقعا انقدر ارزششو داره که من بخوام انقدر وقت بذارم و مثلا بشینم اینو اونقدر زمان بذارم بشینم درش بیارم؟ اینا رو باید یکم خودتون بررسی بکنید تا به جواب سوالاتون برسید. از نظر من نه، این کار اصلا ارزششو نداره که بخوایم تا اون حد روش وقت بذاریم و باید از تکنیک‌های اسکالپت استفاده بکنیم تا بشه خیلی سریع اینجور چیزا رو جمع کرد، وگرنه خیلی طول میکشه نه برای کارفرما این منطقیه، نه برای خودتون اصلا این زمان منطقیه. بعد این کار رو خیلی سریع جمع و جورش بکنیم. یک کم بیام عقب‌تر، دوباره اینجا. ببینید الان فقط دارم با کریس یک کم دندونا رو سعی میکنم بولتر بکنم. همین دوباره اینجا رو بزنیم. برم کنار، اینم همینطور.
خب الان این بیشتر شبیه اینه که تو فکش مشت خورده و دندوناش ترکیده، ولی ایرادی نداره چون که ما بنامون بر اینه که تا جایی که میشه بتونیم فرما رو در بیاریم. بعدش این حالت رو درست خواهیم کرد. خب برم سراغ پینچ. چرا؟ چون با پینچ یک کم هم اینو بیارم کنار، چون با پینچ میخوام این فاصله بین دندونا رو کنترلشون بکنم و یکم به اینا فرم بدیم. نگاه کنید اون فاصله به شدت زیاده بین دندونا اینطوری جمع میشه، فقط من جهت حرکت موس و یا قلم و سمتی میگیرم که فرم دندونه رو به هم نریزیم. ببینید الان دیگه دارن به هم میچسبن، یه اتصالی داره ایجاد میشه و این حرکت درست و خوبیه. خب اینجا هم بزنیم، این هم همینطور. حالا میام سراغ درو. زیر اینو باید خالی کنیم چون برنامه‌مون چی بود؟ از اول گفتیم که این دندون پایینی در کار نیستش عملا، پس این زیر رو من از بین میبرم. اینم از این. خب اگر از رو به رو نگاه کنید ببینید دیگه زیر دندون داره حذف میشه. اینجاها هم باز باید همین کارو باش بکنیم. ببینید من اینجا که دست میزنم این دندون این تیکر ببینید داره خالی میشه سمت چپ، کاملا مشخصه که این اتفاق داره براش میفته. دوباره یکم اینو بلندترش کنم. اینجاها رو هم بدیم داخل. خب اینجا رو میگم اسموت کنم. باز این براش اسموت هم یه ذره پرشرش رو بیشتر میکنم چون تعداد سگمنتش تقریبا زیاده، یه ذره مقاومت نشون میده نسبت به این قضیه. خب تا اینجا نسبت به قبل اگر بخوایم مقایسه بکنیم خب فرما خیلی بهتر خودشونو نشون دادن. حالا برای اینکه بتونیم اینا رو تکمیل بکنیم باید فضاهای بین دندونا رو کم کم شروع کنیم پر کردن. ببینید اینا میان همه بالا، حالا این طرفیا میان به این سمت، اینا میان به سمت بالا. یه ذرم اسموت میکنم. دوباره این یکی هم همینه، اینم از اینجاست، این یه ذره باید بره داخل. حالا از اینجا یه فرم یه ذره میاد بالاتر. ببینید اینا باید امتداد پیدا بکنه بره توی قسمت زیر بینی و اینا. خب اینجاها رو یه ذره وسیع ترش میکنم. دوباره بریم سراغ کریستول. خوبه. حالا میام سراغ پینچ. با پینچ قسمت پایینی و تیز دندونا رو تا جایی که میشه میخوام درست کنم. علمی که یادتونم باشه این وسط ها هم باید یه ذره عمیق‌ترشن. فقط یک کم من اینو هول بدم داخل، یه کوچولو بیارم بیرون. اینجاها رو باید خالی کنیم. ببین رو به رو که بهش نگاه میکنیم ببینید از زیر باید بین دندونان خالی بشه. پس اینو میدم داخل. دوباره اینجا هم همین جوریه. ببینید اینم بدیم بره تو، اینم از این. یک کمی زومش زیادی شد، اینم ببریم. ببینید الان که داره فاصله پیدا میکنه داره به یه جایی میره. یه اسموتی بزنم یه ذره این حالت رو بین ببریم. بعدن
اگر از این گوشه نگاه بکنیم ببینید باز این زیر همه خالیه، یعنی تو هر کدوم از این تصاویر نگاه بکنیم فقط دندون بالا رو داریم، دندون پایینی در کار نیستش. پس اینو در نظر داشته باشید تو کاراتون دیگه. اینجاها رو باز من یه ذره بلندتر میکنم که این دندونا بیان روی این ناحیه پایینی، یعنی اینا بره داخلتر که دندون خودش رو بیشتر نشون بده. باز دوباره نگاه کنید اینا رو میدم بره داخل و سعی میکنم به این قسمت درزی که این پایین اضافه کردیم خیلی اینجاها رو خیلی دست نزنم. اینو میذاره بزرگتر کنیم، رسمتر کنم. اینجاش که داره عالی پیش میره. فقط فاصله بین بینی تا دندون ها یه ذره زیاده، به خاطر همین نگاه کنید اینطوری هولش میدم میارم بالا، اینجوری جواب میده ها. میتونید اینجوری کار رو جمع جور بکنید. خب باز یکم اینا رو چشمی درست کنیم و از اینجا به بعدش دیگه دقت رو جزئیات، دقت رو جزئیات، دقت رو جزئیات، یعنی قصه این ریختیه. حالا از چیز استفاده میکنم، از پینچ، به جایی که میشه یک کم میخوام دندون ها رو یک کم تند و تیزترشون بکنم. خب حالا فقط چون بیس کار در اومده یه ذره باید روی جزئیاتش کار بکنیم و از اینجا به بعد دیگه صرفاً قاعده و قانونی وجود نداره. فقط بحث اینه که جزئیاتی که میبینید و باید اثبات بکنیم تا فرممون رو تا جایی که میتونیم بیشتر شبیه کار کنیم. البته این نکته رو هم براتون بگم که در واقع خیلی از این ترک ها و حالا جزئیاتی که روی کار افتاده بعدن که بیس کار رو در بردیم به کمک دیسپلیس و بامپ و نورمال و تکچر و اینجور چیزا همشون ایجاد میشه. پس بیشتر باید تمرکزمون رو بذاریم روی موضوع اصلی که خود فرم کار هستش. خب پس اینم گفتم در جریان باشید و در نظر بگیرید توی کاراتون. خب اولین کاری که میکنم بین دندون ها یه برآمدگی داریم که اگه دقت کرده باشید لثه هم همینطوریه دیگه، پس اینا رو حتما باید رعایت بکنیم. البته قبلا اینا بودن حالا من یه ذره فقط تقویتشون کنیم. دوباره اینجا هم بزنم، اینجا هم همینطور، جا رو هل میدم داخل. جا رو بکنم برگرد داخل، اینم همینطور. دوباره اینجاها رو یکم تو قسمت اینجا یکم ضخامت به این بدیم. البته اینجا رو دیگه ترجیح میدم از چیز استفاده بکنیم، سیمتری. اینجا توی سیمتری هم بهتر وای بزنم، حالا یه ذره تحترش بکنیم. با این بعد خب حالا بیام ذره این گوشه رو بگیرم. در واقع این به یه همچین حالتی باید بره
به قسمت پایینی و اینا اینجا به هم میرسن. خب اینم از این بعد یه ذره‌ای قوی‌ترش جاها رو خالی‌تر کنم. میتونم بدم نره و فقط صفت کنیم. بعد خب یه حرکتی بکنیم، اینه یه ذره من نزدیکترش بکنم به تصویرمون، چون که توی سمت راست دارم اسکاپ میکنم، حالا توی سمت چپ هم دارم کار میبینم هم دارم حالا فرم کلی رو دارم این طرف نگاه میکنم. خاطر همین یه ذره جا برامون مهمه. خوبه یک کم جا رو بدیم داخل، البته فشار کمتر اینجاها. باز یه ذره دیگه کاری که بکنیم این اخمه این خشمه بیشتر خودشون میکنه. این رو بگیرم اینجا رو پر کنم، حتی با پرشر بیشتر دیگه کم کم فرم چشم رو در بیاریم که کنم میتوش کنیم. حتی ای هم پر کنم، خیلی خالی شد. آره به حالت لطه اینجوری داشته باشه بد نیستش. دوباره روی اینو پر میکنم، اینجا رو خالی میکنم. اینجا رو هم متریه رو خاموش کنیم، برم یه ذره پرش کنم چون فرممون داره خارج. خب این هم یه ذره بیارم بالا. بریم سراغ دم استاندارد. با دم استانداردی یک خط بندازیم فقط برای تفکیک اینجاها. خب حالا از کنار بیایم، اینم یه ذره بریم پایین و اینجا هم که داخل دادیم. حالا محض یه ذره اسپیم بکنیم با خاصی نمید. خب یک کم اینجا رو بردم تو. خیلی حالا کاری که میکنم میرم سراغ پینچ. با پینچ قراره که یه سری حالت هاردج روی کار ایجاد بکنیم. پس بیام اینجا. خب ببینید میام تو این قسمت یه ذرم برزوم بکنیم. مثلا فرض بگیرید با هاردج کم کم دارم سعی میکنم به جایی که میشه این حالت
افت و انحنایی که داره رو تبدیل به فرم هاردجش بکنم و خیلی هم خوب جواب میده پینچ برای اینجور کارا. حالا میام اینجا یک کم پشمه رو بیشتر کنیم، از این برای اینو بیاریم پایین، از این کابل بالاتر یه ذرم ضخامت بدیم، یک کم پش کنم، دوباره برگردیم سراغ پین. خب بیام اینجا، اینجا این خط تیزی که روی کار هست و خیلی راحت با پینچ نگاه کنید میتونیم این فرما رو در بیاریم. اینجا هم یه ذره اینا رو پینچ میزنم چون قرار نیست خیلی تیز باشن. برای بینی جواب اینجا رو هم میزنم. قسمت های پایین دندونام که باز از این حالت گردی در بیان. خوبه. حالا بیام اینجا یه ذره جاها هم هاردش بندازم به خودشو بیشتر نشون بده. خب بیام اینجا یک کم محضر رو بهترش کنیم، بالا این قسمت کنم. خیلی خوب. یکم بیایم سراغ این قسمت، ابرها ضخیم‌تر بشه. این حالت احتمالاً اگه براتون سواله که چجوری میشه چیز کرد، شما میتونید یه بار دیگه از مالتی رز یه ساب دیویژن سرفیس استفاده بکنید که اگر خواستید اینو یه ذره اسموترش بکنید. حالا من خیلی بهش اهمیت نمیدم چون روالش اینجوریه. اگر یه ساب سرفیس براش بذارید، اون الان اسموتش کرده. بیایم برگردیم توی مود اسفالت نگاه کنید، نه همه اسموت شده. حالا به اینو براتون بگم شما صرف نظر از هر کامپیوتری که داشته باشید، حالا منظورم بیشتر کامپیوتر قدرتمنده، بلندر برای این همه تعداد مشق واقعیتشو بخواید ساخته نشده. اینو در نظر داشته باشید. تنها نرم افزاری که واقعا توانایی کلکولیشن بالا داره روی تعداد پلیگان ها نرم افزار زبراش هست. البته بلندر بسیار قدرتمنده، در این موضوعش بحثی نیستش، ولی حواسمون باشه که یه حدی داره دیگه. یعنی بنده خدا هم به یه جز زورش میرسه که بتونه مشا رو بخونه و کار بکنه. پس اینا رو حواسمون باشه. خب یکم اینجاها رو دارم با اسکال بهش پر میدم. رفتم سراغ کریس تول. ببینید الان سگمنت هم در حدی هستش که کریس میتونه اینا رو برای ما ایجاد بکنه. یعنی به جای اینکه برم سراغ عملا پینچ و اینا، دارم سعی میکنم که با کریس اینا رو
درست کنم. البته این قسمت یه ذره اینچو میخواد، پس اونو باید درستش کنم. اول یه فرمی به این بدم، بریم سراغ تویست داره. یه دونه مثلا اینجاها بزنم، اینجا پرشرش رو کمتر میکنم، یه سری خط بندازیم. خب خطا رو من دارم بر اساس پسته بلندی ها میزنم، به خاطر اینکه پشتشون حالت سایه ایجاد بشه. خب بعد قرار نیست اینا رو همینجوری رها کنیم، یه اسموت نرم روشون میزنیم و بعد میایم سراغ پینچ. با پینچ من یک کم اینا رو بیشترشون میکنم، یعنی پینچ میاد اینا رو به هم میرسونه دیگه. ببینید خطی که انداختم باعث میشه که روی دندون حالا خطوط تیز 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 بیفته، از اون حالت خارج بشه. هر چقدر روش بیشتر وقت بذارید عملا کوالیتی رو بیشتر خواهید کرد. و میگم بحث زمانه دیگه، اینه که اون سوژه چقدر ارزش زمان گذاشتن داره. اینو معمولا 3D آرتیست خودش تعیین میکنه که روی یک کار باید چقدر وقت گذاشته بشه. خب رو برمیگردم این طرف. یادتونم باشه گفتم از یه جایی به بعد دیگه ما خیلی اینجا وقت نمیذاریم، و به خاطر اینکه خیلی چیزا با اسکالپینگ و با دیسپلیس و نمیدونم مپ و اینجور چیزا درست خواهد شد. اینو حواستون باشه. ما می‌ذاره زخم و اینا بندازیم. حالا زخم ترک هر چی اسم میذاریم. معمولا پشت کریس یه دونه اینچ بیاید بد نیستش، باعث میشه که اون حالت یه ذره جمع بکنه و خودش رو بیستر نشون بده. برو هم گردم اینجا یه چند تا خط بندازم. من داخل اینم همینطور. خب بعد میام اینجا دوباره برگردیم این طرف، دوباره برم سراغ کریس. این پشت رو خطوط رو میندازم تا میام سراغ این سعی میکنم جمعشون بکنم. سر اینجا رو هم اسموت کنیم. خیلی خوب. حالا من اگر بیشتر بخوام روش وقت بذارم خب کارمون هی طولانی و طولانی و طولانی تر میشه و بعد از حوصله خارج بشه. وقتی وارد حوزه اسکالپینگ میشیم طبق روالی که با هم دیگه اومدیم جلو، تا یه حدی تا یه جایی کار کردن برای در آوردن فرم اولیه است، ولی دیگه اونو رد کردید از یه جا به بعد هر چقدر وقت بذارید و اسکالپ کنید جزئیات رو در بیارید عملا باعث میشه که کار خودتون جذابتر به نظر برسه. ببینید الان همین الانم که داریم با هم صحبت میکنیم و دارم حرف میزنم دارم تلاشمو میکنم که تا جایی که میشه باز یه ذره جزئیاتشو بیشتر و بهتر بکنم. پس از اینجا به بعدش یه جورایی دیگه دست خودتونه. هر میزانی که روش وقت بذارید وقتی دیگه توپولوژی اصلی رو در آوردید و میگید آقا این از نظر چیز جوابه، اوکیه، دیگه از اونجا به بعد هر چقدر که زمان و انرژی بذارید عملا دارید کار رو هی زیباتر و بهتر و بهتر و بهتر می‌کنید. و به خاطر اینکه
بیش از این وقتتون رو نگیرم و از اینجا به بعد صرفا فقط کار کردن برای زیباتر شدن کار اصل موضوع رو گفتیم. این ویدیو رو اینجا تموم میکنم. یکم طولانی شد، ناچار بودیم. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. همینا رو میایم و توی ویدیوهای بعدی این دندونای نیش بلند رو میذاریم، باقی قسمت‌ها رو میذاریم تا این سردوشی رو درست بکنیم و بعدش هم کمربند و فلان اینا. ولی بیس کار از این اسکلت شروع میشه. امیدوارم که خسته نشده باشید. براتون مطالب مفید بوده باشه. لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون نره. به دوستانتون هم معرفی بکنید و تمام محتوای کانال یوتیوب 3D CG تور مجانی و رایگان هست. انشالله که به درتون بخوره. ممنونم و خدا نگهدار.